سرخط خبرها. درگیری میان طالبان و نظامیان پاکستانی در اسپین بولدک قندهار. طالبان در ولایت پنشیر استفاده از موبایل های هوشمند را ممنوع کردند. یورش طالبان به بهسود میدان وردک و به آتش کشیدن خانه ها و آواره ساختن غیر نظامیان. مرکز مطالعات پاکستان میگوید با حاکمیت طالبان در افغانستان 50% حملات مسلحانه به پاکستان افزایش یافته است. 27 کشور منطقه و جهان خواستار بازگشایی مکاتب دخترانه در افغانستان شدند. نماینده جمهوری خواه آمریکا میگوید افغانستان باید به لیست کشورهای حامی تروریسم اضافه شود. و دونالد ترامپ رئیس جمهور پیشین آمریکا در معرض اتهام تجاوز جنسی. با تازه ترین خبرهای این ساعت از کانال زنگوله خوش آمدید. مشروح خبرها. درگیری طالبان با نظامیان پاکستانی در اسپین بولدک قندهار. منابع محلی در قندهار از وقوع درگیری میان طالبان افغانستان و نظامیان پاکستان خبر می‌دهند. این درگیری ناوقت روز گذشته در ولسوالی اسپین بولدک ولایت قندهار آغاز شد و تا امروز به گونه وقفه‌ای جریان داشته است. منابع محلی در اسپین بولدک به شرط افشا نشدن نامشان بر رسانه‌ها می‌گویند که درگیری پس از آن آغاز شد که نظامیان پاکستان به سوی غیر نظامیان که می‌خواستند از بندر اسپین بولدک عبور کنند شلیک کردند. با نقل از خبرنگاران محلی، درگیری میان طالبان و نظامیان پاکستانی بامداد امروز پنجشنبه بار دیگر اوج گرفته است. منابع میگویند که در نتیجه برخورد هاون نظامیان پاکستانی با یک منزل مسکونی در نزدیکی محل درگیری یک زن جان باخته است. نظامیان پاکستانی و جنگجویان طالبان پیش از این نیز در امتداد خط دیورند بارها با هم درگیر شده بودند. طالبان در ولایت پنشیر استفاده از موبایل های هوشمند را ممنوع کردند. منابع در پنشیر میگویند که طالبان در این ولایت استفاده از موبایل های هوشمند که توانایی تصویربرداری را دارند ممنوع و اقدام به جمع‌آوری موبایل های همراه مردم کردند. به نقل از خبرنگاران محلی، نیروهای طالبان از آغاز صبح روز گذشته چهارشنبه تا کنون در ایستهای بازرسی موبایل های نظامیان این گروه کارمندان دولتی و غیر نظامیان را گردآوری کردند. یک منبع گفته است که طالبان روز گذشته موبایل 3 کارمند شرکت برق‌رسانی برشنا و 5 مامور ملکی را که به بانک به خاطر اخذ معاششان می‌رفتند ضبط کردند. مولوی محمد محسن هاشمی والی طالبان در پنشیر نیز به ادارات ملکی و نظامی این ولایت دستور داده است که کارمندان نباید از موبایل های کمردار استفاده کنند. در یک نوار صوتی که در اختیار رسانه ها قرار گرفته، محمد محسن هاشمی والی طالبان در پنشیر میگوید که مطابق حکم رهبر طالبان استفاده از موبایل هوشمند در دره پنشیر ممنوع است. والی طالبان میگوید کسانی که موبایل دارند یا بفروشند و یا هم در خانه بگذارند. یورش طالبان به بهسود میدان وردک و به آتش کشیدن خانه ها و آواره ساختن غیر نظامیان. باشندگان ولسوالی حصه دوم بهسود ولایت میدان وردک میگویند که طالبان از 2 روز به این طرف به مناطق تکتو و آبلیس هجوم آوردند و دست به آزار و اذیت مردم میزنند. دست کم 3 منبع امروز در تماس با رسانه ها گفتند که طالبان ساکنان این مناطق را آواره کردند و خانه هایشان را به آتش کشیدند. یکی از باشندگان محل به شرط افشا نشدن نامش گفته است که تاکنون بیش از 20 خانواده آواره شده و طالبان 3 خانه را به آتش کشیدند. این باشنده می افزاید که طالبان با زور ساکنان محل را آواره کرده تا زیر خانه ها را حفر و اسلحه پیدا کنند. یکی دیگر از باشندگان بهسود میدان وردک بر رسانه ها می گوید که طالبان برخی از ساکنان این منطقه را شکنجه کرده و با مرمی به دستانشان شلیک کردند. با گفته منابع طالبان مانع رفتن زخمیان به شفاخانه شدند.
مرکز مطالعات صلح پاکستان میگوید با حاکمیت طالبان در افغانستان حملات مسلحانه به پاکستان دو برابر شده است. مرکز مطالعات صلح پاکستان میگوید که پس از روی کار آمدن حکومت طالبان در افغانستان 50% حملات شبه نظامیان به پاکستان افزایش یافته است. طبق یافته های این مرکز مطالعات با حاکم شدن طالبان در افغانستان و خروج نیروهای خارجی از این کشور بیش از 400 نفر در پاکستان در نتیجه حملات مسلحانه جان باختند. با گفته این مرکز اخیراً حملات تحریک طالبان پاکستانی در ایالت خیبر پختونخوا افزایش یافته و این حملات بیشتر از مرزهای افغانستان سازماندهی می شود. دولت پاکستان گفته است که مذاکرات این کشور با تحریک طالبان پاکستانی به میزبانی طالبان افغانستان نتیجه بخش نبوده است. 27 کشور منطقه و جهان خواستار بازگشایی مکاتب دخترانه در افغانستان شدند. گروهی از کشورهای جهان که تعدادشان به 27 کشور میرسد در یک اعلامیه مشترک از حکومت طالبان خواستند که مکاتب دخترانه بالاتر از صنف ششم را بازگشایی کنند. گروه دوستان زنان در افغانستان ناوقت روز گذشته در اعلامیه بر علاوه افزایش بی حرمتی به حقوق اساسی و بشری زنان در افغانستان از محدودیت‌های طالبان در برابر تحصیل زنان و دختران به شدت نگرانی کرده است. در گروه دوستان زنان در افغانستان بر علاوه کشورهای ایالات متحده، بریتانیا، قطر، استرالیا و چندین کشور دیگر نیز شامل بودند. آنان از حکومت طالبان خواستند که فوراً ممنوعیت آموزش متوسطه دختران در افغانستان را که بیش از یک سال است برقرار است لغو کند. نماینده جمهوری خواه آمریکا میگوید افغانستان به لیست کشورهای حامی تروریسم اضافه شود. لورن بوبرت نماینده جمهوری خواه کانگرس آمریکا لایحه‌ای را برای افزودن اسم افغانستان به عنوان کشور حامی تروریسم به کانگرس تقدیم کرده است. در این لایحه او از وزارت خارجه آمریکا خواسته شده تا اسم افغانستان را کنار اسم 4 کشور دیگر که ایران، کره شمالی، سوریه و کوبا هستند اضافه کند. خانم بابرت در یک بیانیه مطبوعاتی گفته است در نتیجه تسلیم دهی افغانستان به طالبان توسط بایدن که منجر به کشته شدن 13 نظامی آمریکایی شد، افغانستان بار دیگر به پناهگاه امن تروریست ها تبدیل شده است. وی در ادامه صحبت‌هایش گفته است که این موضوع نگران کننده است، زیرا این تروریست‌ها اکنون به بیش از 7 میلیارد دلار سلاح و وسایل نقلیه زمینی و هوایی که ما پشت سر گذاشتیم دسترسی دارند. داعش و القاعده در حال رشد هستند و روابط نزدیک با طالبان دارند. آنها اکنون این توانایی را دارند که در خاک ایالات متحده بر ما حمله کنند. و دونالد ترامپ رئیس جمهور پیشین آمریکا در معرض اتهام تجاوز جنسی. دونالد ترامپ رئیس جمهور پیشین آمریکا اتهام تجاوز علیه خودش را دروغ و کلاهبرداری خوانده است. آناپ کارول ستون نویس یک مجله روز گذشته ادعا کرد که در اواسط دهه 1990 رئیس جمهور پیشین آمریکا در رختکن یک فروشگاه بر او تجاوز کرده است. طبق گفته های کارول این اتفاق زمان رخ داد که او در حال خرید از یک فروشگاه برج ترامپ بوده است. ترامپ هم گفته است که اتهام تجاوز به آناپ کارول فریب، دروغ و یک کلاهبرداری کامل است. رئیس جمهور پیشین آمریکا افزوده است که من این زن را نمی شناسم و نمی دانم او کی است.